شما را در این مجلسی خیر و نیک خیر مقدم میگویم و از نام خودم، از نام علما و بزرگایی که در این مجلس حضور دارند و از نام همه شما حاضرین گرامی، اهل خاندان که احرار با خرسندی روزی فرزندشان تبریک و تهنیت میگویم. خدای مهربان چنین روز خرسندی را در این خاندان و در خاندان هر کدام شما و در خاندان تمام ملت خدای مهربان همیشگی گرداند. و خدای مهربان چنین اقدامای نیک که نکاح است، خدای مهربان نکاح ها را در دیار زیاد گرداند و حلال زاده ها را در دیار خدا زیاد بگرداند و به برکت نکاح خدای مهربان فسق و فساد را از دیار ما و از تمام روی زمین خدای مهربان دور گرداند. از بس که مجلس ازدواج هست، دادرمان عبدالله جان شهبچه را انشاءالله به خاطر این روز خرسندی همچو هدیه تویانه من یک حدیث پیغمبر صلی الله علیه و سلم گوشرس میکنم انشاءالله. باز در مجلس ما و شما بزرگای دیگر هستند، انشاءالله برای ما و شما در این مورد نصیحتی را خدا خواهد دریغ نمیداند. ابن ماجه حدیث را روایت میکنه، در کتابش آورده است. از زبان رسول اکرم صلی الله علیه و سلم، حبیب خدا صلی الله علیه و سلم برای زندگی نیک در حیات ما چی چیز بسیار فایده زیاد داره، در حدیث مبارک به گوش ما و شما میرسانه که پیغمبر صلی الله علیه و سلم میگه مستفاد المؤمن بعد تقوى الله عز وجل خیرا له من زوجة صالحه. دوستای عزیز، پیامبر صلی الله علیه و سلم در حدیث مبارک گفتن شماها بعد از تقوای الهی فایده ترین چیز در حیاتتان بخواهین فایدهش زیاد باشه. پیامبر صلی الله علیه و سلم گفت بعد از تقوای الهی، بعد از ایمان، برای شما از همه چیزی که فایده زیاد میاره، منفعت زیاد میاره، در زندگی شما خوبی ها را میاره، سبب میشوه که زندگی شما زندگی شاهانه میگذره. پیغمبر صلی الله علیه و سلم گفتن بعد از تقوای الهی زن صالحه برای شما چنین فایده زیاد داره. هیچ چیز از زن صالحه کرده بعد از تقوا، البته بعد از ایمان برادر عزیز، هیچ چیز بهتر و خوبتر از زن خوب نبوده است. از همه چیزی که در حیات مومن فایده زیاد داره بعد از تقوا، پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتن زن صالحه، زن خوبه. شیخ سعدی را خدا رحمت کنه میگفت کسی را خانه آباد و همخوابه دوست، خدا را به رحمت نظر سوی اوست. یکی از نشانه های نظر رحمت الهی به خانه ما برادر عزیز نشانه ها داشته. همین ما چی خیل بفهمیم که خدا به خانه ما، به زندگی ما نظر رحمت کرده بده.
نشانه شیخ سعدی میگه یکی از نشانهاش همینه که خدا برای تو همخوابه دوست نصیب کرد، خانه آباد نصیب کرد. یقین بکن که خدا به زندگیت نظر رحمت کرده. پیامبر صلی الله علیه و سلم در این حدیث مبارک به زن صالحه را نشانه هاش پیامبر صلی الله علیه و سلم بعد بیان کردن. گفتن زن صالحه کی است؟ کدام زن صالحه است؟ هم صالحه همینه که پیامبر صلی الله علیه و سلم گفت شوهر امر به کار کرد حتما اطاعت میکنه، کار عادی را، حالی چه برسه به نماز. وقتی شوهر گفت همسرت نماز بخوان، فرضه که اطاعت کنه. و وقتی او را دید، دویم نشانش پیغمبر صلی الله علیه و سلم گفتن وقتی زن صالح همین است که مردش او را دید، با دیدنش خوشحال می شود، خرسند می شود. دیدن زن صالحه برای مرد یک حالت خوشحالی می آورده. سوم پیغمبر صلی الله علیه و سلم گفت وقتی زن صالحه نشانش همینه که در پیش شوهرش به کار قسم خورد، حتما او کار در نیکویی میکنه، حتما او گفتگیش اجرا میکنه. چهارم رسول اکرم صلی الله علیه و سلم گفت زن صالحه همین است که مرد ای خانهش برآمد رفت، در زندگی مردش خیانت نمیکنه. نفس خودش که بهترین مال مرد است و مال و خاندان و فرزند شوهرش پاسبانی میکنه، حفاظت میکنه تا آمدن مرد خیانت نمیکنه، نه در نفس خودش نه در مال شوهر. روایت دیگه داره مالی پیامبر صلی الله علیه و سلم پرسیدن ای المال نتخذو، یا ای رسول خدا صلی الله علیه و سلم ما از مالهای دنیا کدومش بگیریم؟ دنیا همش ماله برادر عزیز، همه دنیا چیه داره؟ ماله. پیامبر صلی الله علیه و سلم گفت شما وقتی مال میخوای بگیری، من 3 مال برای شما مصلحت میتونم. 3 مال شما بگیرین، همیشه هم در دنیا هم در آخرت فایده زیاد میکنین. همیشه ای داشتن چنین مال شما خوشحال هستین و هیچ وقت این مال ها هیچ وقت نه در حیات دنیا نه در داخل قبر نه در قیامت شما را ترک نمیکنن و ای داشتن یا شما خجالت نمیکشین. ببینید چقدر برای مالای خوب، حالی در تفکری ما میگذره که مال باشه که در دنیا با داشتنش خجالت نکشی. همین دلار همه دوست میداره، لیکن هست حالتایی که همین دلار داره ای دلار داشتنشون پشیمانی میکشن، یا که بلاهایی را به سبب همین میکشن به سرشان میآید، یا که دیگه نمود مالها. حالی وقتی ما مال میگیم همه فکرش به همین پول میروه و به همین. کدام زن صالح هست؟ همون زنی که اذا امرتها اطاعت که. یکم نشانش همین است که شوهر وقتی او را امر به کار کرد اطاعت میکنه، به جان دیل ای شوهرش قبول میکنه. گفت فلان جا بره خوشحال قبول میکنه، گفت نرم همین تا خوشحال قبول میکنه. امروز زنهای امروزه اگر بگن که توی بره، خانه فلانی بره، بازار بره، خوشحال میشون ای شوهرشان. نه که بگن نره ای شوهر خفای. این اطاعت نیست. یک چند وقت پیشتر بود، تقریبا یه ماه پیشتر بود، به مسجد یه بچه آمده است میگه دامولا من مشکلی وزبین دارم در زندگیم. چی مشکل داری؟ آیا میشه که زن نماز نخوانه من مقصد او جدا بشم؟ میشه و همینطوری ممکنه؟ چون چی برای چی تو این سوال میکنی؟ میگم من همین قدر چندین سال شد قطعی عائلم زندگی میکنم، قریب تقریبا 10 سال میشوه. نصیحت کردیم، زوره کردیم، چیزی پیشنهاد کردیم، گواه سیاست کردیم، اما نماز نمیخونه، نماز بگرده نمیکنه. نشانه زن صالح همینه که پیغمبر صلی الله علیه وسلم گفت شوهر امر به کار کرد حتما اطاعت میکنه، کار عادی را، حالی چه برسه به نماز
وقتی شوهر گفت همسرت نماز بخوان، فرضه که اطاعت کنه. و وقتی او را دید، دویم نشانش پیغمبر صلی الله علیه و سلم گفتن وقتی زن صالح همین است که مردش او را دید، با دیدنش خوشحال می شود، خرسند می شود. دیدن زن صالحه برای مرد یک حالت خوشحالی می آورده. سوم پیغمبر صلی الله علیه و سلم گفت وقتی زن صالحه نشانش همینه که در پیش شوهرش به کار قسم خورد، حتما او کار در نیکویی میکنه، حتما او گفتگیش اجرا میکنه. چهارم رسول اکرم صلی الله علیه و سلم گفت زن صالحه همین است که مرد ای خانهش برآمد رفت، در زندگی مردش خیانت نمیکنه. نفس خودش که بهترین مال مرد است و مال و خاندان و فرزند شوهرش پاسبانی میکنه، حفاظت میکنه تا آمدن مرد خیانت نمیکنه، نه در نفس خودش نه در مال شوهر. روایت دیگه داره مالی پیامبر صلی الله علیه و سلم پرسیدن ای المال نتخذوه، یا ای رسول خدا صلی الله، نه در قیامت شما را ترک نمیکنن و ای داشتن یا شما خجالت نمیکشین. ببینید چقدر برای مالای خوب حالی در تفکری ما میگذره که مالی باشه که در دنیا با داشتنش خجالت نکشی. همین دلار همه دوست میداره، لیکن هست حالتایی که همین دلار داره ای دلار داشتنشون پشیمانی میکشن، یا که بلاهایی را به سبب همین میکشن به سرشان میآید، یا که دیگه نمود مالها. حالی وقتی ما مال میگیم همه فکرش به همین پول میروه و به همین مقصد دارندگی امروزی که در نظر همه من هست. پیامبر صلی الله علیه و سلم دیگر دور زدن مال چیزهایی را گفتن که وقتی ما میشنویم میگیم در حقیقت ایرا بی ای گپا بی ما همین مقصد همین دلار رو بزگوسپند دهخانی و اینمی جمع کردن همین رو مال میگفتیم. پیامبر صلی الله علیه و سلم گفت بهترین مال شما بخواین من مصلحتتان میتم. مصلحت ما برای شما همینه که یکم مالی که شما میخواین داشته باشین قلبا شاکرن، دلی شکرگزار، دلی شکرگزار. اگر همه دنیا رو داشته باشی و همین به اصطلاح تاجیکی خمون سیر نباشی، چشمت سیر نباشه، گویا هیچی نداری. این دسترخوانت پره، خانت پره، کیسه‌ت پره، لیکن با دمی غمی مالی مال ای چی داشتن؟ ای داشتن نیست. بهترین مال میگه دل شکرگزاره. دل شکرگزار داشته باشی. و پیشترا میگفتیم قناعت دارن، یا نان گندمی داشتن لیکن زندگیشون خوبه، برای که دل شکرگزار داشتن. میگفتن شکر دادگی خدا دا شکر. دوم پیغمبر صلی الله علیه و سلم گفتن لسانن ذاکرن، زبانی که ذکر خدا را بسیار بکنه انا همین مال حسابه، بهترین مال حسابه، مال اندک نی. سوم پیغمبر صلی الله علیه و سلم گفتن و امرأة صالحه تعین احدکم علی امر الاخره، زن صالحه که شما را در کار آخرتان کمک بکنه. بهترین مالا این مالا ای برادر عزیز. اما صد افسوس امروز ما این سه مالا در عقیب گذاشتگی، ای همه اخیر گذاشتیم. کنون صحبت من دراز نمیکنم. بزرگان در مجلس ما و شما اشتراک دارن. شهبچه هم پوشاک شهبچگی را پوشیده شاهانه را آمده است. خدای مهربان عمرش دراز کنه و زندگی نیک با سعادت نصیبش کنه و آن زنهایی را که الحال صفتاش گفتیم از زنهای خوب، خدای کلن از همون زنهای صالحه بگردانه و خدا کنه که کلن قدمش در این خانه سبب فیض برکت بگرده و از محصول جمع شهبچه و خواهرمان خدای مهربان در خاندان حکمان نبیره ها و فرزندای خوبی را این حولی را پر بگردانه. خدای مهربان همه ما و شما را توفیق در بندگی نصیب و روزی گردانه و خدای مهربان عمر دراز و ایمان کامل به همه بندگان